Juliet eating food. دست تکون میدی. اینا مامانی. جولیت بخور. کجا بخوره؟ یام یام. در گاراژ میخواد. یام یام جولیت. آفرین. آفرین جولیت. اینجا بذار کمک کنم. اینجوری با هم دیگه. یک دو سه. Good job. Good job. She's a big girl. Hey. Juliet. Good job Juliet. Eating yummy food. ای دور افتاد. Juliet knows how to eat. She's a good eater. صبحی داشت نونا رو میکرد تو قاشق و کنی میدونم. کنی جونی بیا چیکن رو سوزوندم دیگه خوش شد چیکن بیا